درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستید. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم. در خصوص موضوع کووید میخوایم یه بار دیگه هم صحبت کنیم. کووید 19 و اتفاقاتی که دور و برش افتاده و دکتر نوذری بارها به من گفتن که این خیلی مسئله مهمی اساساً در عالم علم و مخصوصا در این اتفاقاتی که تأثیرات سیاسی هم داشته و میخوایم اینو یه بار دیگه هم بررسی کنیم، از دیدگاه علمی، از تجربیات علمی ایشون هم استفاده کنیم، از دانش ایشون هم استفاده کنیم تا بهتر بفهمیم که چه اتفاقی افتاد واقعا. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان گرامی شما. چقدر خوشحال هستم که یک بار دیگه در خدمت شما و خدمت بینندگان شما هستم. ما هم خوشحال هستیم که شما رو داریم. سپاسگزارم از اینکه وقت گرانبهاتون رو در اختیار ما گذاشتین. دکتر جان من مثلا میرم الان تو حتی تاکسی با اوبر این ور اون ور میرم تو من موقعی که بیمارستان بودم این پرستارا یا مثلا آدمای مختلف مثلا تو فروشگاه مواد غذایی خرید میکنیم، آدمای واقعا مثلا در حد در لول کارگر و افرادی که مثلا شما توقع نداری که بیان مثلا خیلی دانش بالایی مثلا آکادمیک باشن، اینا میگن که آقا این مثلا همه پی بردن به این که این ماجرای کووید یک ماجرای انگار که ساختگی بوده یا اینکه یه جوری خلاصه وارداتی بوده، یعنی یه چیز طبیعی نمیبیننش مردم معمولی و خود مسئله واکسن و که ساید افکت های مختلف داشته. ولی وقتی این صحبت ها رو با جامعه علمی و آکادمیک میکنیم همه یه جوری میتونم بگم حتی بعضیشون حمله میکنن بهت که اصلا این چه حرفی میزنی، سوال تئوری توطئه داری میگی و اینا. حالا شما که خودتون از جامعه علمی هستین با ما بگین که واقعا اینا تئوری توطئه است یا واقعا طبیعی بودین بروز همچین بیماری و این اتفاقاتی که افتاد و به این سرعت واکسن اومد، بعدم اجباراً شما بعد میرفتی واکسن میزدی، یه جورایی تقریبا اجبار بود. اینا چی بود داستانش؟ میشنویم از شما. چشم. ببینید چقدر خوب گفتید که با مردم کوچه و بازار که صحبت میکنید متوجه شدن که یه جای کار عیب داره. ببینید دقیقا نمیدونن ماجرا چی هست، اما میدونن که درش شفافیت نیست. و دقیقا حق با شماست. شما زمانی که در بیمارستان با نرسا صحبت میکنید، در تاکسی، در اوبر که خود شما فرمودید، کارگرها و عجیب خوب متوجه مسئله شدن. و بارها در برنامه شما گفتم که پیش از کووید 19 مردم امریکا، همین مردم کوچه و بازار، بالای 90% ایمان داشتن به سازمانهای بهداشتی خودشون. اما پس از کووید رفته پایین، رسیده حدودای 32%. همین مردم کوچه و بازار هستن. یعنی با اونا صحبت کردن و گفتن که به ما دروغ زیاد گفته شد. و چرا این همه دروغ گفتن؟ حالا سری بزنیم به جامعه علمی که شما به اون اشاره کردید، که اگر با جامعه علمی صحبت بکنید به شما حمله میشه که نه، این حرفا چی میزنید، این همه چیز درست هست، فایزر دیگه کم نظیر و بی نظیر هست. ولی جامعه علمی امروز به دو دسته تقسیم شده. شما یک جامعه علمی دارید که به جای وابسته نیست، دارای صلاحیت بالاست، مدرکدار نیست، شعور علمی داره، توانایی ارزیابی داره، به جای وابسته نیست. و شما یک جامعه علمی دارید که واقعا نوکر صفت هستند یا چاکر صفت هستند یا جان نثار صفت هستند. یعنی در درون یک پروتکل رشد کردن و همون رو تکرار میکنن چون درش خطری نیست. بنابراین اگر سازمان بهداشت جهانی بگه برید از بالای پشتمون بپرید پایین، میپرن پایین و توجیه هم میکنن که بله کار خوبی بوده، باور کنید. یعنی تا این حد پیش رفته. اگر آقای فوچی چیزی میگفت به همین ترتیب، بگه میشد روی حرف اون حرفی زد، یا CDC امریکا یا FDA امریکا. دو دسته داریم واقعا جامعه علمی. بنابراین کاملا سیاه و سفید شده. حالا در جریان کووید 19 این جامعه علمی قلابی به اصطلاح رسوا شد. یعنی مردم متوجه شدن که توصیه هایی که میدادن بر اساس افکار خودشون نبوده، بر اساس یک استقلال فکری نبوده. یعنی خود اونها حساب کتاب کنن، خود اونها این ارقام رو بگذارن و ارزیابیشون کنن اونها رو. حالا ببینید، من میخوام چند تا مقاله رو به شما نشون بدم و بعد پله پله پیش بریم، چون برنامه امروز بسیار مهم است.
و خواهید دید که چرا برمیگرده به دنیای سیاست. اما پیش از اون این رو یادآوری کنم که واکسیناسیون یک فصل بسیار مهم در علم است و جالب هست، یک سابقه بسیار قدیمی هم داره، هم در ایران خود ما، هم در برخی از کشورهای آسیایی، هم در چین، در سده‌های بسیار بسیار دور. یک جورایی یک چیز ضعیف شده رو به حساب خودشون میزدن به یک فرد به این حساب که قوی بشه. یعنی برداشتی از سیستم ایمنی بدن نداشتن. اما ما اینجا اونجا داریم در تاریخ که اشاره به یک چیزی شبیه به واکسیناسیون شده، تا اینکه میرسیم به سال 1796 ادواخ ژنر در انگلستان یک کار فوق‌العاده میکنه. افشین گرامی، این گاوی رو که مبتلا به آبله هست، این زخم رو برمیداره و به یک کودک اون رو تزریق میکنه، به این امید که این کودک سیستم ایمنی بدن اون با این آبله آشنا بشه و تقویت بشه و بعد خود اون آبله انسانی رو به این کودک میزنه و این کودک بیمار نمیشه. مثلا واژه واکسیناسیون از واژه لاتین واکا میاد، واکا، یا در فرانسه وش یا وو به معنی گاو. بنابراین واکسیناسیون یعنی گاو و برمیگرده به ادواغ ژنر و این کار فوق‌العاده‌ای که انجام میده و چقدر که لوی پاستور مدیون اون هست و به کارهای اون اشاره میکنه و به همین دلیل لوی پاستور هم که پدر واکسیناسیون مدرن هست به راستی از همین واژه واکسیناسیون استفاده میکنه. برای این واکسیناسیون واکا وش یا بو به معنی گاو و میره و میلیون ها و میلیاردها نفر رو نجات میده. و روی هم رفته یعنی چی؟ یعنی اینکه شما میایید اون ویروس رو ضعیف میکنید، اون دشمن رو ضعیف میکنید، بنابراین توانایی رو نداره، توانایی خاصی، و بعد اون ضعیف شده رو تزریق میکنید به بدن، وارد بدن میکنید به نحوی وارد بدن میکنید. الزاما نباید که تزریق باشه و بعد بدن سیستم ایمنی با اون آشنا میشه و زمانی که خود اون دشمن از راه میرسه، خود اون ویروس از راه میرسه، بدن میتونه خدمتش رو برسه به اصطلاح، چون با اون آشنایی داره. حالا ما میرسیم به جریان کووید. جریان کووید خودش یک فصل جداگانه است، بنابراین مسائل رو نوازی قاطی کرد و جامعه علمی قلابی هم نوازی مخالفین با واکسیناسیون شتاب زده پس از کووید رو روی اون جای انتقاد نگذارن. یعنی شما نمیتونید در مورد اون اظهار نظری کنید. حالا چرا مهم هست؟ ببینید این مقاله عنوانش هست احتمال ارتباط کووید 19 با بیماری آلزایمر در کشور کره. در کشور کره در سئول دانشمندان همکار ما 558,017 نفر رو مطالعه کردند. 558,017 نفر و اینها رو تقسیم کردن به گروهی که واکسن mRNA گرفته بوده و گروهی که این واکسن رو نگرفته بودند و نشون دادند که مشکلات شناختی و آلزایمر در گروه mRNA بالاتر است. امیدوارم بینندگان شما بتونن این مقاله رو ببینن. حالا یک مقاله دیگه خدمت شما تقدیم میکنم که 99 میلیون نفر رو مطالعه کردن و دانشمندانی از نوئل زلند، از دانمارک، از استرالیا، ایالات متحده آمریکا دست به دست هم این کار رو عرضه کردن. عنوان اون هست کووید 19 و adverse events، عارضه های اون در مورد برخی از بیماری ها. 99 میلیون فرد واکسن زده شده و بیماری هایی که اشاره کردن بیماری های قلبی هست و به ویژه بیماری های مغزی هست. خب یک مقاله فوق‌العاده هم هست از دو خانم دانشمند ایرانی. دو خانم ایرانی هست. چقدر خوشحال شدم که این مقاله رو دیدم. یکی از نویسندگان خانم رویا حسینی است
و یکی از نویسندگان خانم نیره عسکری است. اینها اومدن مقالاتی رو که در مورد آرزه های عصبی کووید هست اینها رو جمع‌بندی کردن. یعنی صدمه های مغزی، صدمه های به اعصاب و فوق‌العاده هست و باز نشون دادن که بدون تردید افراد بسیاری دچار این مشکلات شد. حالا ممکنه که اون جامعه علمی که اون قلابی به اصطلاح اینا بیان به شما بگن که آره تعدادش کم هست. اگر شما ریسک رو مقایسه بکنید با منفعت میبره. یعنی به صرفمون هست که این واکسن رو بزنید. و میخوام بگم شما بگید که نه اینطور نیست. ببینید افشین گرامی، 2 تا مثال میخوام برای شما بزنم. اگر خاطرتون باشه در ایالات متحده امریکا در هر هفته 10 میلیون نفر تست میشدن. یعنی این پنبه ها رو وارد بینی میکردن، میرفتن بالا نمونه بردارن. مردم هم در صف بودن. 10 میلیون در هفته تست بشن، مرتب تست میشن در پارکینگ ها، در مدارس. پارکینگ ها به ویژه جایی رو به اون اختصاص داده بود. خاطرتون هست؟ حالا اگر شما تستی داشته باشید که دقت اون باشه 99%، دقت 99% که نبودن، حالا بگیم هستن، 100% که نیست، 99%. این یعنی چی؟ یعنی 1% خطا داره. درسته؟ اگر 99% دقت داره یک تست، 1% خطا داره. 1% چیزی نیست. اما حالا میبینید که نه، چیزی هست. چرا؟ چون 1% 10 میلیون میشه 100,000 نفر. یعنی شما هر هفته به 100,000 نفر میگید که شما یک بیماری رو دارید که ندارید. حالا این 100,000 نفر یا برعکس هم میشه دیگه، یه داشتن و گفتن ندارید. ولی حالا چرا این مهم هست که دارید در حالی که ندارن؟ شما هر هفته 100,000 نفر رو وارد جامعه میکنید. این 100,000 نفر بیگناه چی رو در جامعه شیوع میدن؟ ترس و وحشت رو. میرن خونه، مادر، پدر، برادرها ایدا من دچار این ویروس شدم. هر هفته. حالا اونهایی که میگن آرزه‌ای که داشته آرزش کم بوده، اول امیدوارم این مطالعات شما رو قانع کرده باشن که کم نیستن. چرا کم نیستن؟ حتی اگر آرزه اون 1/1000 باشه، چون در مقیاس میلیونی برای نمونه در ایالات متحده امریکا این کار صورت گرفته، شما هزاران نفر رو خواهید داشت، میلیون ها نفر رو خواهید داشت که دچار آرزه شدند که اگر واکسن رو نزده بودن دچار این آرزه نمی شدند. یعنی چرا بایستی یک پسر جوان که هیچگاه در خطر نبوده امروز دچار مایوکاردایتیس باشه، تورم جدار قلب خودش باشه؟ چرا باید یک مرد جوان دچار سکته مغزی بشه یا خونریزی مغزی؟ شما اشاره کنید به این، مراجعه کنید به مطالعاتی که شما روی صفحه گذاشتید. یعنی دیگه جای شک و تردیدی نیست. متوجه منظورم میشید؟ زمانی که مقیاس عددها بالا میره، مشکلات هم بالا میرن. شما به چه روی میتونید به اونها نگاه کنید؟ حالا چرا این مسئله مهم هست؟ چون زمانی که این ویروس وارد جهان ما شد، قشر خاصی رو هدف میگرفت. بنابراین یک واژه هست در علم بسیار مهم، واژه استراتیفیکیشن، استرا، یعنی طبقه بندی کردن. شما اگر جامعه رو طبقه بندی کنید به نوزادان و بعد نوزاد تا سن 5 تا سن 10 تا سن 15 تا 20، همینطور برید تا 45 75 85، میبینید که به ویژه افرادی که فوت میکردن اونهایی بودن که بالای سن 85 سال رو داشتن، دارای بیماری های جدی بودن. و به ویژه نوزادان و خردسالان و نوجوانان و جوانان که اصلا بیمار نمی شدن، یا اگر هم می شدن علائمی نداشتن. یعنی ممکن بود مثبت بشن اما بدن کاملا با اون کنار می آمد. هم فوق العاده بود. بنابراین شما میتونستید اون قشر خاص رو حمایت کنید، نه اینکه همه رو قربانی کنید. بنابراین شما میرید و به یک نوزاد واکسن میزنید. حالا آیا این واکسن همون واکسنی هست که ما از لوی پاستور به یادگار داریم؟
افشین گرامی؟ نه. آیا این واکسن همون واکسنی هست که ما از ادواق ژنر به یادگار داریم؟ نه، نیست. حالا نمیگم که بد هست، اما بریم به سراغ قصه این واکسن و بعد متوجه میشید که چرا سیاست نقش مهمی بازی کرد در شیوع این بیماری و در اتفاقاتی که افتاد و چرا از ماجرای کووید 19 به سادگی نباستی گذشت. در برنامه قبل شما به این اشاره کردم، اما اب نداره برای بینندگانی که تازه این برنامه رو میبینند. ببینید، اگر این ویروس کرونا باشه، ویروس کرونا، این نمیتونسته که وارد بدن انسان بشه. ببخشید من فقط این بگم، رو ما الان داریم قصه واکسن کرونا رو میخوایم بگیم. کاملا بله قصه واکسن کرونا رو، بله. نه قصه واکسن به سبک لوی پاستور. نه، بله. این ویروس هست. این ویروس در حیوانات هست، در قلمروی حیوانات هست، بنابراین نمیتونه وارد قلمروی انسان بشه. یعنی اگر این همین ویروس کرونا بیاد به سراغ شما، هیچ کاری نمیتونه انجام بده. اما یک گروهی دارن این ویروس رو توانمند میکنن. این رو که شما در دست راست من میبینید یک آنزیم هست، فیورین کلیویج انزیم. این آنزیم اگر این رو روی ویروس قرار بدید که یک گروه سعی میکردن این کار رو انجام بدن، حالا این رو روی این ویروس قرار دادن، به لطف این آنزیم این ویروس میتونه وارد بدن شما بشه. یعنی این توانایی رو پیدا میکنه. حالا امیدوار هستم که بینندگان شما این مقاله رو ببینن. کدوم یکی عنوانش رو هست؟ میخونم که شما بگذارید. بله بله. The Furin Cleavage اوکی، بزنیم پیداش Site کنم چون زیاد in the SARS-CoV-2 spike protein. خیلی خوب، بزنیم پیداش کنم میزن. بله. شما آقایی رو دارید به نام رالف بری در نورت کارولاینا، خانمی رو دارید به نام خانم دکتر شی در چین، ووهان. آقایی رو دارید به نام پیتر دازک و آقایی رو دارید به نام آنتونی فوچی. امروز اگر شما به گزارش‌های کنگره امریکا سری بزنید، متوجه میشید که چرا ارتباطی رو که میان اونهاست و اون رو پیدا کردن اینقدر اهمیت پیدا میکنه. اینها این ویروس رو سعی میکنن که توانمند کنن. حالا آیا این ویروس پس از توانمند شدن از این آزمایشگاه به بیرون نشت کرده؟ نورکارولاینا، کارولینای شمالی یا ووهان؟ و نقش آقای فوچی چی هست؟ و زمانی که از آقای فوچی صحبت میکنید یعنی دولت امریکا، حکومت امریکا. و زمانی که از چین صحبت میکنید یعنی دولت امریکا این لابراتوار رو در چین سپانسور میکرده. و امروز ما میدونیم که به راستی همینطور بوده. NIH امریکا پول میداده به این آزمایشگاه در چین و همینطور به طور غیر مستقیم از طریق آقای پیتر دازک بالای چند میلیون دلار به اونجا پول میرسیده. زمانی که در سالیان قبل دولت ها متوجه میشن که برخی از دانشمندان ویروس ها رو توانمند میکنن و قانونی هم هست، به وحشت افتادن و تصمیم گرفتن که اون رو غیر قانونی اعلام کنن. اما با اطلاع وزارت دفاع ایالات متحده امریکا، با آگاهی CIA امریکا و با آگاهی وزیر امور خارجه امریکا، وزارت امور خارجه امریکا و آقای فوچی، این کار ادامه پیدا کرد. حالا من یک نمونه به شما نشون دادم که چگونه میشه این ویروس رو توانمند کرد. یعنی شما آنزیمی رو روی بدن این ویروس سوار میکنید. اما راههای متفاوتی داره توانمند کردن ویروس، کار مشکلی هم نیست. برای نمونه یک شیوه سنتی اون و ارزون قیمت اون، شما میتونید یک ویروسی رو که مورد توجه شماست اون رو کشت بدید و بعد روز بعد به اون نگاه کنید. این رو ساده میکنم برای درکش. این ویروس زاد و ولد میکنه. حالا به بچه های این ویروس نگاه میکنید. هر بار که زاد و ولد میکنه یک تغییراتی در اون بچه ها ایجاد میشه، مثل بچه های خودتون. هر بار که بچه به دنیا میاد و اون بچه‌ای رو به دنیا میاره، شبیه به هم نیستن، متفاوت هستند. و اینها دانشمندان میتونن به این نسل‌های جدید نگاه کنن و اونهایی رو که دوست دارن سوا کنن، بقیه رو از بین ببرن. بعد اونهایی رو که سوا کردن زاد و ولد میکنن و بعد به بچه‌های اونها نگاه میکنن. اونهایی رو که دوست دارن
سبا میکنند، بقیه رو از بین میبرند و در این میان هم میتونن به راحتی جای برخی از ژنها رو عوض کنن، جای برخی از حروف حیات رو عوض کنن، اضافه کنن یا از بین ببرند. بنابراین میبینید که توانمند کردن ویروس راههای متفاوتی داره، غیر قانونی هست امروز، اما مرتب انجام میشده و زمانی که کووید 19 وارد جهان ما شد، اینطور ما فکر میکردیم که چون غیر قانونی بوده کسی این کار رو نمیکرد. اما امروز تردیدی نیست که هم در ایالات متحده امریکا و هم در چین این کار صورت میگرفته. بنابراین اینجا دوست دارم به اون جامعه علمی واقعا قلابی که توانایی فکر کردن رو ندارن، به اونها بگم که لطفاً کاسه داغ‌تر از آش نشید. شما اگر به کنگره امریکا مراجعه بکنید، امروز خود امریکا بازرسان زیادی رو به کار گرفته برای پرده برداری از این راز و این به اندازه مهم هست که نه تنها کنگره امریکا، صدها و صدها مصاحبه انجام داده، گفتگو انجام داده، FBI امریکا. اما آقای جو بایدن، رئیس جمهور پیشین ایالات متحده امریکا، کمی پیش از خداحافظی، ساعاتی پیش از خداحافظی، آقای آنتونی فوچی رو به مدت 10 سال بخشید، در حالی که آقای آنتونی فوچی چند سال برای او کار میکرد. اگر میخواست که اون رو در امان نگاه داره، میتونست اون رو بخشش بده واسه 1 سال یا 2 سال یا 3 سال. چرا رفت به 10 سال؟ چون اون 10 سال زمانی است که توانمند کردن ویروس صورت میگرفت و وزارت دفاع و وزارت خارجه امریکا هم آگاهی داشته و اینطور به نظر میرسه که این بخشش به این دلیل هست که شما نتونید به فوچی دست بزنید، چرا که اگر فوچی بهش دست بزنید و اون رو به پایین بکشید، این آدم به راحتی پایین برو نیست، شروع میکنه به دست و پا زدن و بقیه رو هم پایین میکشه و شما به اون زنجیر دست پیدا خواهید کرد. این یک زنجیر هست. حالا شاید برای شما جالب باشه، قبل از که بپردازم به اینکه چگونه بزرگسالان در زمان کووید 19 خردسالان خودشون رو قربانی ترس و وحشت خودشون کردند. اگر شما از من بپرسید در زمان کووید 19 چه سازمان‌هایی بزرگترین استفاده های مالی رو کردن، اینها یکی فایزر هست، 100 میلیارد دلار تنها در سال 2022. شرکت فایزر 100 میلیارد دلار تنها در سال 2022. بعد آمازون هست، جف بزوس، زوم هست، بعد مایکروسافت، آقای بیل گیتس، اپل، گوگل، متا. جالب نیست؟ چرا؟ خیلی خواستم هم اینو اشاره کنم که 100 میلیارد دلار برابر با مثلا درآمد سالانه فروش نفت ایران که یکی از بزرگترین تولید کنندگان نفت دنیا هست. یعنی 100 میلیارد دلار سود یک کمپانی داروسازی خیلی رقم بزرگی هست و بودجه سالانه یک کشور اروپایی رو میگم، یعنی یک کشور بزرگ میتونه با سالی 100 میلیارد دلار تمام دولتش رو ران کنه، بچرخونه. و اینکه یعنی میخوام بینندگان متوجه بشن که وقتی راجع به کمپانی فایزر صحبت میکنیم، داریم صحبت از مثل یه تشکیلاتی در سطح دولت داریم صحبت میکنیم که داره 100 میلیارد دلار در سال یه همچین رای و این هم از فساد دولت دیگه که میتونه همچین کاری بکنه. قبل که بپردازم به بلایی که بر سر بچه‌های خودمون آوردیم به خاطر همون ترس، یک پرسش از شما دارم. ببینید در فرانسه مهد واکسیناسیون هست، مهد میکروبیولوژی هست، ویروس شناسی هست، همه چیز از فرانسه واقعا آغاز شد. اما جالب نیست برای شما که بدونید که زمانی که کووید در جریان بود، آقای ماکرون با شرکت مکنزی مشورت میکرد. شما هیچ جایی انسو پاستور رو نمیدیدید. یا برای نمونه پغون، یکی از پدران واقعا بیماری های عفونی است در فرانسه، در تلویزیون ها با او گفتگویی نمیشد، یک جورای اون رو دست و پاش رو بسته بودن. یا حتی آقای لوک مونتانیه، برنده جایزه نوبل در فرانسه، قهرمان ملی فرانسه است، زمانی که اعلام کرد که حس میکنم که این ویروس
از طبیعت نیامده. پیش از اون که به ما برسه، به اصطلاح یک اتفاقی روی اون آرنه این ویروس افتاده که به طور طبیعی نمیشه اون رو توجیه کرد. و افشین گرامی، زمانی که لوک مونتانیه در سال 2022 3 سال پیش فوت کرد، همه انتظار داشتن که یک عزای عمومی در فرانسه اعلام بشه. به قدر این شخصیت بزرگ علمی است، کاشف ویروس ایدز هست یا سیدا. اما صدایی در نیامد به خاطر اینکه در لیست سیاه. همینطور دیدیه راود بیش از هر میکروبیولوژیستی دارای مقاله است. بالای 3000 مقاله داره. بزرگترین میکروبیولوژیست فرانسه است و حتی یک ویروس رو کشف کرده، جاینت ویروس های بزرگ رو. و حتی ما 3 میکروب داریم که اونها رو هم اون پیدا کرده و یکی از اونها نام خود این میکروب شناس رو داره، ریکتسیا غاولتی، دیدیه غاولت. و جالب هست که این آدم ها رو نه تنها دست و پاشون رو بستن، نمونده بود که اونها رو به زندان هم بیاندازن، یعنی نظر قانونی برن دنبال اونها، از لحاظ قانونی برن دنبال اونها، قهرمانان فرانسه. اما شما شرکت مکنزی رو همه جا میبینید. حالا اگر سری بزنید به ایالات متحده امریکا، مکنزی. اگر سری بزنید به ترودو در کانادا، مکنزی. خیلی جالب هست. اگر شما سری بزنید به آلمان، مکنزی. سری بزنید به ایتالیا، مکنزی. آیا مکنزی واقعا این جریان رو میچرخونه یا دانشمندان ما، میکروب شناسان ما، ویروس شناسان ما؟ و چرا ویروس شناسان ما اغلب غایب هستند؟ یا آقای بوتاچاریا از دانشگاه استنفورد که برای مدت کوتاهی وارد کاخ سفید میشه به همراه یان ایانیدیس که از برجسته ترین دانشمندان امریکاست. اما در فاصله کوتاهی آنتونی پوچی درخواست بیرون کردن یان ایانیدیس رو میکنه. من یان ایانیدیس رو شخصا میشناسم و اگر شما برید به سراغ گوگل به شما میگه که یکی از 100 برجسته ترین دانشمندان زنده دنیاست. به قدری اون رو زیر فشار گذاشتن که محو شد. یعنی شما اثری از اون نمیدیدید. پرسشی دارید در مورد این شرکت ها؟ یعنی برمیگرده واقعا به اون مسئله که شما به اون همیشه اشاره میکنید که چه کسانی دنیای ما رو میچرخونن. و اون مسئله که من به اون اشاره میکنم که از مسئله کووید نباستی به سادگی گذشت. کووید یک درسی باستی باشه برای ما. و یادتون باشه که همیشه با ترس هست که میشه امید واهی رو به شما فروخت. اگر ترس نباشه، اگر اون تست ها انجام نمیشد، هر هفته 100,000 نفر نمیرفتن به خانواده های خودشون بگن ای داد من مثبت شدم، در حالی که نبودن. و هفته بعد میشن 200,000 نفر و هفته بعد 300,000 نفر و ترس سرتاسر قاره رو فرا میگیره. حالا اگر شما فایزر هستید و بزرگترین شیرهولدر شما، سهامدار شما بلک راک هست و وانگارد و همین بلک راک و همین وانگارد اسپانسر برنامه آقای اندرسون کوپر هم هستن، 60 مینیتس هم هستن، CNN هم هستن. بنابراین چه کسانی به رسانه ها راه پیدا میکنن؟ دانشمندان ما، فردی مانند کریستیان پرون در فرانسه که ببینید چه بلایی بر سر او آوردن، بزرگترین شخصیت ها. یا نگاه کنید با دیدی غاول چه کار کردن، قهرمان فرانسه است. یا مراسم خاکسپاری لوک مونتانیه، واقعا شرم‌آور بود. یعنی خود من انتظار داشتم که رئیس جمهور علی‌رغم همین صحبت‌هایی که لوک مونتانیه کرده بود، مراسمی در لیاقت او واقعا برگزار بشه. یکی واقعا بزرگترین شخصیت‌های علمی هست. بله، من فقط خواستم یه نکته رو اینجا خدمت همه مخاطبانمون بگم که این رابطه بین ثروت و قدرت، یعنی ثروت همیشه قدرت به وجود آورده، در طول تاریخ اینجوری بوده و الان حالا ثروت رفته توی یه سری کمپانی. و در مورد این که مثلا همین کمپانی فایزر که یکی از به اصطلاح پرووایدرها، یعنی عرضه کنندگان اصلی این واکسن ها بود، کمپانی فایزر و مدرنا بودن و اینجا هم اومدن گفتن، یعنی اول اون وحشت رو درست کردن که حالا همه بگردن دنبال یه راهی که مثلا مبتلا نشن به این ویروس.
و بدو بریم واکسن بزنیم. بعدم گفتن برای همه مردم مجانی هست و اینا مجانی نبوده. اینا پولشو با دولت حساب کردن، قراردادها رو امضا کردن که دولت بیاد این پول این واکسن ها رو هر دونه ای فکر کنم هر دوزی $50 اینطوری با پای دولت حساب کردن و اینا رو مثلا گفتن 2 دوز بعد همه بزنن. بعداً هی اومدن مثلا دوز سوم، دوز چهارم تا دوز پنجم. من دیدم دوستان آشنایان خودمون که هی رفتن تون این واکسن ها رو زدن، همش پول دولت بود، دولت پولش رو داده بود. و اتفاقا یه کاری که ترامپ کرد تا اونجایی که من میدونم، شاید شما بهتر از من بدونید، مثلا یه چند نزدیک $1 تریلیون دیگه از اون بودجه‌ای که برای کووید گذاشته بودن مونده بود هنوز و اومدن فریز کردن، جلوش گرفتن و بابت همین کارا بود. مثلا من خودم میرفتم دارو بگیرم، مثلا یه 10 تا 15 تا به من چیز میدادن، از این کیت های تست کووید میدادن و میگفتن اینا مجانیه. مجانی. بله. و این در حقیقت یعنی پولش رو دادن جای دیگه. اون کمپانی هایی که اینا رو تولید میکنن، یعنی میخوام بگم اینجوری که در سیاست داخل میشن، کاملا. وزیر بهداشت و خود رئیس جمهور جور دیگه تو پاکتشون دارن، اونا این قانون ها رو امضا میکنن، پولش هم میرسه به همون کمپانیا. حالا یه بخش کوچیکی از اون پول رو هم به این سیاستمدارای فاسد میدن تا بتونن اون پول اصلی رو به دست بیارن. و پشت سر این کمپانی ها یه سری همون خانواده‌های ثروتمند، همون بانکدارا هستن، همون رئیسای صاحبای کمپانی‌های نفتی و کمپانی اسلحه سازی هستن، سرمایه‌گذاری اصلی که در این ثروت سهیم هستن. چون اگر اونا سهیم نبودن اصلا این کمپانی اینقدر بزرگ نمیشن. سیستمی که اینجا حاکم هست الان به دنیا یه جوری اینجوریه. حالا صحبت شما رو میشنویم. بله. ممنون هستم. ببینید فایزر چند سال پیش یک مطالعه رو در کشور نیجریه انجام داد روی کودکان بدون اجازه و به دنبال استفاده از دارویی روی کودکان 11 کودک کشته شدن، مردن و فایزر پولی داد و دادگاه ماسمالی شد. بنابراین از بینندگان شما که کاسته داغ‌تر از آش هستند، این جامعه علمی اون دومی، خواهش میکنم برن نگاه کنن به همین قصه. یا نگاه کنید افشین گرامی، این رو برای شما آوردم، این تیتر رو میبینید، این رو از روزنامه لوموند هست در فرانسه. خب در سال 1980 میخونم براتون. خون آلوده به هزاران نفر زده شد، در حالی که وزرای دولت و خود آقای لوران فابیوس نخست وزیر فرانسه اطلاع داشت. یعنی میخوام به شما بگم اینها رحم ندارن، مگر به اون کودکان در نیجریه رحم کردند. و شما دقت بکنید اینها به دادگاه کشیده شدند و هیچ کدوم زندانی نام نرفت. در فرانسه رئیس جمهور بسیار قدرتمند هست، یا حتی نخست وزیرش. یه چیزایی هست بهش میگن رزون دیتا، یعنی اگر صلاح مملکت نباشه نباستی که رفت دنبال این وزیر وزرا. صلاح مملکت بهش میگن. من فکر نمی کنم در سایر کشورهای اروپایی باشه. اما در هر صورت نه تنها در خود فرانسه که در خارج از فرانسه هم هزاران نفر آلوده شدن. به چی آلوده شدن؟ این خونی که تمیز نبود، بیماری های زیادی درش بود، از جمله ایدز یا سیدا. و چرا این رو تمیز نکرد؟ چون شرکت هایی که واسه این کار رو انجام بدن، اینها منتظر بودن که دم و دستگاهش بیاد خودشون انجام بدن، نه یک شرکت دیگری. بنابراین گفتن صبر میکنیم، اما در این فاصله که صبر میکنیم تا خودمون منفعت ببریم، خون رو میزنیم به اونهایی که نیازمند به اون هستن. اینم گفتم بد نیست که بینندگان شما بدونن که واقعا وقتی سر پول و قدرت میرسه اینها رحم ندارن. فکر نکنید آقای آنتونی فوچی عاشق چشم ابروی شماست. فکر نکنید آقای آندره بورلا پرزیدنت فایزر عاشق چشم ابروی شماست. یعنی تنها دغدغه‌ای که داره سلامتی شماست. و افشین گرامی، بریم به سراغ بچه ها. ما بچه ها رو داغون کردیم. اول بچه ها نیازمند واکسن نبود. حالا چرا شما باید واکسنی رو به اونها بزنید که
هیچگاه در تاریخ امتحان نشده. یعنی این نخستین باری هست که ما اینجور واکسن داریم و اصلا چون واکسن نیست تعریف واکسن رو عوض کردن. یعنی اگر شما به تعریف واکسن مراجعه کنید در امسال و اون رو مقایسه کنید با 5 یا 10 سال پیش، دو تعریف متفاوت داره. یعنی همه چیز رو وقف دادن با این واکسن mRNA تا اون رو جین تراپی حساب نکنید، اون رو کماکان بگذارید به حساب واکسیناسیون. اگر شما نگاه کنید به این مقاله، اثر روانی کووید 19 بر روی افراد 5 تا 18 ساله، 5 تا 18 ساله، ما دهها و دهها کودک داشتیم که خودکشی کردن. یکی از بزرگترین و واقعا غمگین ترین گزارش ها از بیمارستانی در تگزاس بود، خودکشی کودکان. و اگر شما خاطرتون باشه بچه ها مدرسه که میرفتن در این جعبه‌های پلاستیکی بودن با ماسک. حالا فرض کنید شما یه بچه 5 ساله هستید، برای 1 سال 2 سال آدم ها رو با ماسک میبینید، اصلا لبخند رو نمیبینید، چشم رو میبینید، پیشونی رو میبینید. لبخند کجاست؟ ارتباط کجاست؟ یا اگر ارتباطی بخواید ایجاد کنید به شما میگن که نه، این ارتباط ممکنه تو رو بکشه یا تو ممکنه اون رو بکشی و اون پدر بزرگ میتونه باشه، مادر بزرگ میتونه باشه. یا به این مقاله نگاه کنید: Confinement and Social Distancing, Stress Anxiety, Depression in Children and Adolescents. بله نشون میدیم. بله. و اصلا واقعا دل آدم میشکنه. یعنی 1-2 تا بچه که نیستن، شما میلیون ها بچه رو قربانی ترس خودتون کردید، میلیون ها بچه رو قربانی ترس خودتون کردید و این ترس و اضطراب در این بچه ها حالا بیرون برو نیست. اینها نیازمند به یاری دارن. یعنی فکر نکنید 1-2 هفته اینها رو میبرید تعطیلات اونها یادشون میره. یا نگاه کنید به این گزارش: در کودکان عوارض کووید 19 واکسنش mRNA در بیماری های قلبی، کاردیوواسکولار کامپلیکیشن، ترومبوسیس و ترومبوسایتوپنیا. یعنی شما مرتب این مقالات رو دارید که این مقالات بیرون آمدن. حالا برگردیم به این ساخت واکسن. چرا این آزمایشگاه ها سعی می‌کردن که این ویروس رو توانمند کنن؟ اگر شما با اونها صحبت می‌کردید زمانی که غیرقانونی نبود، یا حتی هنوز هم برخی انجام میدن، به شما میگن که ما می‌خوایم دشمن رو پیش از اون که به ما حمله کنه ما شناساییش کنیم. یعنی درسته که این ویروس نمیتونه به ما حمله کنه، ولی اگر روزی کرد چی؟ بنابراین بیایم و خود ما این ویروس رو توانمند کنیم، این آنزیم رو بهش اضافه کنیم، بتونه وارد بدن انسان بشه تا بتونیم واکسنش رو درست کنیم یا داروش رو درست کنیم. بنابراین 5 سال آینده، 10 سال دیگه به ما حمله کرد، ما کلکش رو میکنیم. یعنی توجیهی که میکنن این هست. حالا برای ساختن آنزیم، برای ساختن واکسن، این ویروس یک اسپایک هایی داره، یک تاچ هایی داره به اصطلاح، اگر خاطرتون باشه. بر اساس اون یک mRNA درست کردن، مسنجر RNA. این مسنجر RNA رو در درون یک نانولیپید پارتیکل های قرار دادن، نانولیپید پارتیکلز، برای که بتونه وارد بدن بشه و وارد سلول بشه. و این mRNA در بدن شما شروع میکنه به جاستی امروز میدونیم میتونه به ساخت این اسپک ادامه بده و این میتونه به جاهای دیگری در بدن بره، مانند مغز، و بعد بدن شما به اون حمله کنه. ببینید زمانی که شما از سکته مغزی صحبت میکنید، از بیماری های آتو ایمیون صحبت میکنید، از مایوکاردایتیس صحبت میکنید، یعنی چی؟ یعنی بدن خود شماست که به شما داره حمله میکنه. اما چرا بدن شما به خود شما حمله میکنه؟ چون یه چیزی بهش چسبیده. اون چیزی که به اون چسبیده اون چیزی هست که این واکسن عامل اون هست و بنابراین به همین دلیل بدن به مغز حمله میکنه. آخه چه دلیلی داره که این همه ما گزارش داشته باشیم که بینندگان شما دیدن در مورد بیماری های عصبی یا خونریزی های مغزی، سکته های مغزی، به ویژه در پسرها، در مردان جوان. شما اگر بارها گفتم مراجعه کنید به ویژه به اسرائیل، میبینید که شاید پیش از هر کشور دیگری در این مورد گزارش دادند، به خاطر اینکه بیش از هر کشور دیگری پشت سر هم واکسن میزدن.
واکسن اول، واکسن دوم، واکسن سوم، چهارم، پنجم. و جالب هست افشین گرامی، این واکسن زدن ها نمیتونست جلوی انتقال بیماری رو بگیره. خیلی جالب هست. اما برای ماها گفتن که اگر واکسن نزنید شما هستید که قاتل ما هستید، شما هستید که گناهکار هستید، شما رو گناهکار کردن. بله، در من حالی به که عنوان یه شاهد دست اول همینجا بهتون بگم که خیلی من مثلا شاهد این بودم که همین دوستان از حتی فامیل آشنایانمون که رفتن 3 دفعه 4 دفعه این واکسن زدن و بازم 2 مرتبه کووید گرفتن و چقدر در نظر افکار عمومی به طور کلی دقیقاً یه جوی حاکم بود که اگر واکسن نزنی تو دنبال تئوری توطئه هستی و تو باعث میشی که این بیماری گسترش پیدا کنه، در صورتی که آدمایی هم که واکسن میزدن من میدیدم که همینجوری چپ و راست به این ویروس مبتلا میشن. بله. در تایید فرمایشات شما میخوام به اون افراد عضو اون جامعه علمی قلابی بگم که دیدید که این واکسن جلوی انتقال بیماری رو نگرفت، بنابراین چرا این همه آدم ها رو به ضد واکسن بودن متهم کردید؟ کسی که ضد واکسن نیست مگر میشه ضد واکسن بود؟ مگر میشه بود که از بزرگترین فصل هاست در علم؟ اما چقدر که آدم ها رو متهم کردید و بعد تعریف واکسن رو عوض کردن. یکی دیگه از عوض کردن هم در مورد همین بود، چون وقتی شما واکسن میزنید قرار نیست که بیماری رو بگیرید، قرار نیست که اون ویروس رو منتقل کنید به فرد دیگری، اما هر دو اتفاق افتاد. و جالب هست باور کنید اگر یک نفر 7 بار واکسن زده باشه که کم نیستن، آدم‌هایی رو میبینید که مرتب تا میگفتن بزنید میزدن، و بعد مرده باشه اگر باش گفتگو و مصاحبه کنید میگه خوب شد 7 بار زدم ولی زودتر میمردن. یعنی به قدری آدم‌ها رو شستشوی مغزی دادن و آدم‌ها نمیخوان قبول کنن که اشتباه کردن. این تفاوت این دو جامعه علمی. شما یک جامعه علمی دارید که وابسته نیست، آزادمنش هست، نوکر نیست، نوکر صفت نیست، چاکر نیست، استقلال فکری داره. و شما یک جامعه فکری دارید که مدرک داره و جامعه علمی. رسوا شده، بله. اشتباه کرده اما حاضر نیست قبول کنه و این رو میخوان ادامه بدن. اینجاست که ماها با جلوی اونها وایسیم، به ویژه به خاطر کودکان ما، به ویژه به خاطر این اضطراب و تشویشی که در کودکان ما ایجاد کردن. و اگر این کودک، شما افشین گرامی توجه بکنید، شما برای نمونه 2 سالتون هست، 2 سالتون هست، با مادر رفتید بیرون، همه ماسک زدن، همه وحشت زده هست. شما نگاه کنید به بچه‌هایی که اوتیسم داشتن و اینها رو مجبور کردن که واکسن بزنن، ماسک بزنن، و تمام زحماتی که در طول سالها کشیده شده بود در طول چند روز و چند هفته همه از هم پاشید به خاطر وحشتی که در اونها ایجاد میکردن. سوای اون بیماری‌های عصبی، سوای بیماری‌های قلبی، بنابراین بایستی مراقب بود. خود ما هم بایستی که آستین‌ها رو بالا بزنیم. همیشه گفتم همیشه نمیشه چشم به دیگران دوخت. خود ما هم یک مسئولیتی داریم، خود ما هم یک مسئولیتی داریم و چون این مسئله تکرار میشه، این مسئله ادامه پیدا میکنه. نگاه کنید افشین گرامی، چند روز دقیقا پیش میخواستم فقط اینو بگم که بعد یعنی حواستون باشه برای اینکه اگه بعداً 2 مرتبه خواستن از این راه بیان کلا سرم بزنن یادون باشه که سال قبلا این کار کردن 2020 چه اتفاقی افتاد. بله. افتاد. بله. ببینید همین چند روز پیش، امیدوارم این رو نشون بدید، 6 تا خانم فکر میکنم با یک فضاپیما رفتن مثلا فضا، مثلا رفتن فضا. بله. این خانم ندارم تصاویرش متاسفانه. بله. دیدن حتما دیگه، با آقای بله. جف بزوس آمازون. بله. همون آدمی که بیش از همه در دوران کووید بیل گیتس اپل سود بردن. این رفتن بالا، به همه گفتن فضانورد، آسترونات، بس که اینا سلبریتی ها بودن دیگه. رفتن اون بالا درست مانند یک پارک. شما این پارک می‌بینی رول کوستر داره، چرخ و فلک داره، اینا همین بود دیگه، چرخ و فلک مدرن بود. اینا رو گذاشتن توی این چرخ و فلک، رفت بالا اومد پایین. نه به فضا رفتن و نه اینها فضانورد بودن. اما ببینید چه جنجالی به پا کردن، چطور میتونن قهرمان بسازن. اینی که ما باستی مراقب باشیم. در دنیای سیاست هم همینطور هست. ببینید چقدر ما نوکر صفت داریم. اصلا رهبران اپوزیسیون ما قربانی همین نوکرها هستن، همین چاپلوس ها هستن. باور کنید از چپ بگیرید تا راست تا برون اون بالا، شما نگاه کنید به همین مشاورین، نقطه مشترکشون تملق هست، چاپلوسی است و اینقدر چاپلوسی میکنه. میگم این نوکر صفتی در یک بیماری است، میتونه گریبان هر کسی رو در هر طبقه‌ای واقعا بگیره. اینه که میتونه این تجربه یک درسی باشه برای همه ما در همه زمینه ها. آزادمنشی، استقلال فکری داشتن،
بال پرواز داشتن یا بال پرواز دادن به آدم ها اینی که واقعا آینده ما رو تضمین میکنه. ولی به خاطر قدرت رسانه ها، به قدرت پولی که در اختیار اینها هست، هر زمانی میتونن این قصه رو دوباره تکرار کنن. بله، هر این با توجه به اینکه اگر عموم جامعه دستاش پایین باشه و انقدر ناتوان باشه که خیلی راحت تحت تاثیر قرار بگیره، خب همین میشه. ولی اگه جامعه آگاه باشه هیچ کس از پسش بر نمیاد و کلا سرش نمیره به این راحتی. امیدوارم که این درس عبرت بشه برای هممون و بدونیم که رسانه ها دوست ما نیستن، شرکت های بزرگ داروسازی دوست ما نیستن. ما باید خودمون خردمون رو به کار بندازیم و حرفای مخالف رو بشنویم، بذاریم که گفتگو، یعنی دنبال طرفدار ایجاد گفتگو و بیان نظرات مختلف باشیم. سپاسگزارم میتونم ازتون دکتر جان. بله میتونم با یک مثال به خاطر بهزاد بازرگان بله از بله من خواست که در برنامه شما بله. اشاره کنم به این که اخیراً یک گرگی رو که آره 10,000 راست سال میگی، پیش از درسته. بین رفته بوده، این گرگ رو زنده کردن. میخوام بله بگم چاخانایی که میکنن، دروغایی که میگن. بله تمام رسانه ها دارن با این آدم ها، دانشمندا گفتگو میکنن که این گرگی رو که از بین رفته بود. بنابراین میپرسن از اینا آیا ما میتونیم ماموت ها رو برگردونیم، دایناسورها رو چی؟ یعنی شما رو یهو میبرن در یک دنیایی که سرتاپاش حقه بازی و دروغ هست و اغراق هست. اینا اول این اون گرگ نیست و بعد برخی از صفات ساختار این اون گرگ از بین رفته رو در یک که اصلا از این نوع هم نیست، در این گرگ های معمولی اینها رو جاگذاری کردن. بنابراین این گرگ ها سپید به دنیا آمدن با جثه بزرگتر. نمیخوام حالا وارد جزئیات بشم، ولی میخوام به بینندگان شما بگم این آخرین نمونهش است. یعنی شما آدم‌هایی رو دارید در تلویزیون‌های بزرگ دنیا اعلام کردن که موجودی که برای همیشه از بین رفت، ما به لطف دی ان اش اون رو برگردوندیم به حیات، که سرتاپاش واقعا حقوق بازی و دروغ هست. ولی خب شما وقتی با این دانشمندا گفتگو میشه، مصاحبه میشه، میگید که من کی هستم که باور نکنم، یا اگر نبود چطوری که باش مصاحبه میکنن. همین مشکلی که جامعه علمی قلابی داره. اگر درست نبود چطوری که آقای فوچی میگه هست، چطوری که اون گفته یا این گفته. و همینطور با این تمام کنم که برید و شهادت‌های آقای رابرت ردفیلد رو هم بخونید، همکار آقای فوچی. ببینید در مورد کلک‌های این آدم چی گفته در کنگره امریکا که سوگند یاد کردن و اگر دروغ بگن به زندان میرن. رابرت ردفیلد یکی از برجسته‌ترین دانشمندان امریکایی است و در زمان کووید مدیر CDC امریکا بود، مرکز کنترل بیماری. ممنون هستم، خیلی سپاسگزار شما هستم افشین گرامی، این فرصت رو در اختیار من قرار دادید که به لطف شما بتونم به ویژه با نوجوانان و جوانان ایران ایجاد ارتباط کنم. ممنون هستم. سپاسگزار از شما. ما استفاده میکنیم همیشه از دانش شما و ممنون که این دانش رو با ما به اشتراک گذاشتین. ممنون از شجاعتتون که راجع به این موضوع صحبت میکنین. خیلی هستن، خیلی از همین جامعه علمی هستن که اصلا حاضر نیستن راجع به این مسائل صحبت کنن و من از شما سپاسگزارم به سهم خودم که میایین ما رو آگاه میکنین راجع به این مسئله، چشم ما رو باز میکنین به این حقایق. سپاسگزارم. ممنون. به امید دیدار. تایی داری بعد بدرود.